الرحیم. ما درس خود ادامه میتیم از برنامه وورد. برنامه وورد ما تا قسمت منوی لیاوت کار کردیم و امروز میم اساسا بالای منوی رفرنس. رفرنس قسمی که از نامش معلوم است ای که ما یک کلمه را یا یک تصویر یا خلاصه اگر داکومنت ما را بخوایم محتویاتش با بعضی از محتویات دیگه جاینت بکنیم یا یک ارتباط برقرار بکنیم بینشان، این کار ما توسط منیوی رفرنس انجام میتیم. بسیار یک گزینه پرکاربرد است. شما تا آخر ویدیو همراه باشین که انشالله بتونین از یک چیزی برداشت بکنین و بسیار کاربرد فوق العاده داره. خب اولین گزینه که در وجود داره به نام تیبل آف کانتنتس است. تیبل آف کانتنتس اساساً بر ما میتونه که یک فهرست از عناوین درج بکنه. خب متوجه باشین ما میشه که یک فهرست آماده بکنم، اما قبلش باید یک تعداد از عناوین ما برشان هیدینگ ایجاد کرده باشم. مثلا ما اینجا نوشته میکنیم افغانستان، اینجا نوشته میکنیم کابل، پایینتر میم اینجا نوشته میکنیم پروان و همونطور میریم صفحه بعدی. در صفحه بعدی نوشته میکنیم ایران، تهران. خب کافیست به نظرم. حالا ما میم عناوین برشان هیدینگ ایجاد میریم در منیوی هوم عناوین خود انتخاب میکنیم. مثلا من منیوی هوم باز کردم. در بخش استایلا اینجا ما هیدینگ داریم. اولین کلمه خود انتخاب میکنیم، میتونیم برش هیدینگ ایجاد بکنیم و غیر از در بخش خود رفرنس هم ما میتونیم این کار انجام بدیم. به نام اد تکست است. یک تکست ایجاد میکنیم، مثلا لیول 1 باشه، لیول 2 باشه، لیول 3 باشه. خود طور مثال ما از استفاده میکنیم. لیول 1 افغانستان هم میگیریم، کابل لیول چند باشه، کابل هم میگیریم. لیول 2 چون زیر مجموعه به نام افغانستان است و دیگه پروان هم لیول 2 باید باشه. و اگر احیانا در پایین از یا یک منطقه دیگه میشه که پارت 17 باشه مساوی خب. حالا ما این انتخاب میکنیم، از قسمت اد تکست برش لیول 3 انتخاب میکنیم. هم تو پایین تر میم خود ایران لیول 1 باید باشه و پایین تر میم تهران لیول 2. حالی کاربرد تیبل آف کانتنتس چی است؟ اگر ما در صفحه اول قرار بگیریم، صفحه اول صاف میگذاریم، بعدش میایم در بخش تیبل آف کانتنتس یکی از این استایلا رو انتخاب میکنیم. فهرست به میان شکل بر ما جور میکنه. کانتنت کلک میکنیم، ببینین ما قسمی که فهرست بندیش کردیم بر ما عیارش ساخت و عناوین قسمی که ما لیول دادیم برش لیول 1 لیول 2 لیول 3 کلش به مو ترتیب بر ما تنظیم ساخت. باز کار دیگه که میکنه صفحات بر ما هم میتونه که مشخص بسازه و وقتی که شما میخواین وارد موضوع مشخص شوین، مثلا ما میخوایم که ناحیه ابدر معلومات چه مطالعه بکنم، کنترل از کیبورد فشار میگیرین، بالای مو عنوان مورد نظرتان کلیک کنین، مستقیما شما را در مو آدرس میبره. و گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام آپدیت تیبل است. آپدیت تیبل وظیفه‌اش است که اگر احیانا شما در موقعیت یک موضوع جدیدی را ایجاد میکنین، مثلا من در رابطه به کشوری که به نام پاکستان است، در رابطه به او هم میتونم که یک متن نوشته بکنم و او را میخوایم که هیدینگ بتیم برش یا لیول بتیم. خب سعی کنین پاکستان انتخاب میکنیم، برش میگیم که لیول 1 و همونطور میم اسلام آباد انتخاب میکنیم، برش میگیم که لیول 2. این حال میریم ما دوباره در بخش تیبل آف کانتنتس وایی که ما جدیدن ایجاد کردیم درج نشده. حالا ما میتونیم این را آپدیت بکنیم. آپدیت هم در اینجا وجود داره و هم در این بخش وجود داره. خب ما بالای آپدیتی که در اینجا است کلیک میکنیم. بعدش اینجا از ما میپرسه شما چی را میخواین که آپدیت بکنین. آپدیت پیج نمبر اونلی یا آپدیت انتایر تیبل. پیج نمبر ممکن صفحاتش تغییر کرده باشه، ما رو تنظیم میکنه برای ما، دوباره خلاص آپدیتش میکنه. و اگر آپدیت انتایر تیبل بگوییم به این معنا که اگر محتویات هم تغییر کرده باشه او را میتونه که برای ما
آپدیتش بکنه، رفرشش بکنه. خب بعدش اوکی میکنیم. ببینین دو عنوان جدیدم به نام پاکستان و اسلام آباد ما تانستیم که درج بکنیم. خب این شد بخش تیبل آف کانتنتس که بسیار یک موضوع پرکاربرد است و شما میتونین که همیشه از این استفاده بکنین. خب حالا می موضوع دیگه که در اینجا است به نام insert footnote است. insert footnote وظیفه‌ش است که شما در مورد یک کلمه، در مورد یک پاراگراف یک معلوماتی را ایجاد میکنین. مثلا ما در رابطه با کلمه provides میخوایم که یک معلومات درج بکنم، با او اساس شما اول کلمه مورد نظر یا کلک بکنین یا کرسر موس برای قرار بتین، بعدش insert footnote بزنین. در پایین صفحه برای شما میتونه که جایی را باز بکنه که شما در رابطه با او کلمه معلومات بتین که ما ایره در کتابا زیادتر متوجه شدیم. میشه که شما در رابطه با او معلومات بتین. خب دیگه گزینه که وجود داره به نام insert and note است. insert and note وظیفه‌ش است که در رابطه با اون کلمه یا پاراگراف مورد نظر شما میتونه که معلومات بده، اما در آخر متن کار انجام میده. مثلا آخرین قسمت متن در کدام صفحه است، در آخر اونمو برام کار انجام میده. خب سعی کنین من دوباره کلمه provide انتخاب میکنم، برش میگم که insert and note. سعی کنین در آخر داکومنت بر ما جایی را بیکار کرد. شما در مورد داکومنت یا در مورد محتویاتی که نوشته کردین یا در مورد کلمه مورد نظرتون در اخیر داکومنت میشه معلومات بتین و اون را ارتباط میده برای شما، که اساسا در کتابا ما از زیادتر استفاده میکنیم. کسایی که کتاب نویسی میکنن این موضوعات بسیار برشون پر کار برده است، از یا استفاده بکنن، بخصوص تب رفرنس. خب حالا ما میم بالای موضوع بعدی ما که به نام next footnote است. وقتی که شما بالای تیرکی که در پهلوی از قرار داره کلیک بکنین چند گزینه را میبینین: next footnote، previous footnote، next endnote، previous and endnote. ممکن است ما سکشن بندی کرده باشیم. یکی خود endnote که میکنیم ممکن در اخیر هر سکشن بر ما فکر کنید دو سکشن داریم، در اخیر سکشن اول معلوماتی را ایجاد کردین و در اخیر سکشن دوم معلوماتی را ایجاد کردین. حالا توسط از ما میتونیم که پیش بریم بالای endnote بعدی یا عقب بریم بالای endnote قبلی. با همون شکل اگر شما میخواین که بالای فوتنوت بعدی برین یا بالای فوتنوت قبلی برین، این کار انجام میتین که ما اساسا اگر از درج کرده باشیم باز از این بسیار به صورت ساده میتونیم استفاده بکنیم. مثلا ما در مورد کلمه provide insert footnote میگم، بعدش میرم در رابطه با کلمه also insert footnote میگیم. حالا سعی کنین من در فوتنوت دومی قرار دارم، در اینجا میرم میگم previous footnote، بالای فوتنوت قبلی مربع که باز ما را میتونه انتقال بده بالای فوتنوت قبلی. و هم تو اگر شما در فوتنوت اولی باشین در اینجا برش میگین که next footnote شما را انتقال میده به فوتنوت بعدی. انشاءالله که گپ بر شما واضح شده باشه. و گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام شو نوتس است. ممکن که شما کرسر ماوستون در یک جای قرار داشته باشه که نوتایی که شما ایجاد کردین یا در رابطه با کلمه مورد نظر کدام چیزی را ایجاد کردین امور را شما پیدا کرده نمیتونین. وقتی که شو نوت بزنین نوت ها را برای شما نشان میده. ببینین شو نوت اما آدرسش هم میتونین که شما پیدا بکنین. میگه اینی چی شده؟ نو داده شده که به نام provides. درست است؟ یعنی شما میتونین که اون موقعیت زوار برای خود نمایش بتین یا پیداش بکنین. گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام سرچ است. سرچ اساسا جستجو میکنه چیره؟ بعضی از موضوعاتی که شما نیاز داشته باشین. search for definition image web page and other result from various online source که ارتباط به اینترنت داره که شما میتونید به صورت پیشرفته تر ممکن است که یک رفرنسی ایجاد بکنین یا صفحات اینترنتی را میشه که ارتباط بتین. بازی کار شما توسط سرچ میتونین که انجام بتین. و موضوع دیگه که میایم به نام insert citation وظیفه زی است که شما در رابطه با یک کلمه یا یک تصویر یا یک شکل معلوماتی را ایجاد میکنین. مثلا ما هم در رابطه با یک تصویری که درش میکنم میخوایم سیتیشن برش بتیم. خب میم در این بخش دسپیسی یک تصویر انتخاب میکنیم، میریم در بخش گالری
بعدش یکی از تصویر انتخاب میکنیم انزرت. حالا ما تصویر انتخاب میکنیم این در بخش رفرنس برش میگیم که انزرت سیتیشن. سکنین add new source منبع زیر میخوایم ذکر کنیم. اوتورش کی است؟ اوتورش یک کسی است به نام احمد. پیش میریم دیگه. تایتل ما چی است در رابطه با مایکروسافت وورد است. دیگه کدام سال است؟ 2024 است. کدام شهر است؟ کابل افغانستان. پابلشرش کی است؟ انسارتک. خب بعدش اوکی میکنیم. ببینید در رابطه با اینمی دانست که برای ما یک سیتیشن بده. بازی سیتیشن شما مدیریت هم کرده میتونید توسط منیج سورس. وقتی که برین ایره میشه که شما کپی بکنین، دوباره دیلیتش بکنین، ایدیتش کنین، نیو یک تا دیگه جدید ایجاد کنین. و برای شما دیگه گزینه را قرار داده که شما بتونین از استفاده بکنین. و گپ دیگه که دیگه میمونه به نام add new placeholder است. خب وظیفه add new placeholder ای است که شما میتونین یک موضوعی که بسیار کوتاه دیگه را همچنان در ادامه از این معلوماتی که ایجاد کرده قبلا شما اینجا ایجاد کنین. میین در بخش add new placeholder میگین یک این کلمه دیگر هم ایجاد کنیم میشه کابل. بعدش میگیم اوکی. دانست که برای ما پلیس هولدر هم ایجاد بکنه. یعنی خلاصه اساس کارش است که در رابطه با مو تصویر یا شکل مورد نظر شما میتونه که معلوماتی را ایجاد بکنه. موضوع دیگه که در جمعه منیج سورس هم گپ زدیم سرش استایل است. استایل زیر شما تغییر میتین. ببینین به حالت دیگه تغییرش میتین به تو شکل باشه، یا میرین در این بخش میگین که به شکل کامه داشته باشه توسطش، یا پایینتر میرین میگین به حالت دیگه تنها اینیش نشان بده. اینجا چندین گزینش وجود داره، هر کدام شکل کنین به حالتهای مختلف براتون نشان میده میشه که با استفاده بکنین. گزینه دیگه که از بیبلیوگرافی است، شما در رابطه با اون موضوعی که قبلا در موردش معلومات ایجاد کردین، مثلا ما در رابطه به این تصویری که کی ساخته بودش، چی کارا رو انجام داده بود، مثلا شما یک کتاب درج کردین، تمام محتویات از رو نوشته کردین در رابطه به کتاب، اون محتویاتی که نیاز است که وارد شود. حالا شما در بخش بیبلیوگرافی ایره کلیک بکنین و معلوماتی که قبلا شما درج کرده بودین، اوتورش کی بود، نام کتاب چی بود، کابل افغانستان اینی و اینی هم سال تاریخش. که خلاصه اگر من این موضوع رو بگویم میتونه که برای شما کمک بکنه که شما منابع مأخذ نوشته بکنین. مثلا در مورد یک کلمه هم میتونین که شما سیتیشن بتین. انزر سیتیشن رو میزنین add new source، در رابطه با اونمو کلمه معلومات ایجاد میکنین. بعدش در صفحه اخیر که میرین باز برای شما منابع مأخذ بسیار در وقت کم میتونه که جور بکنه. رایتان هم میتونه کوتاه بکنه. مثلا شما در رابطه با اون موضوع اخیری که ایجاد کردین اون بیبلیوگرافی رو ایجاد میکنه. خب انشالله که واضح شده باشه. موضوع دیگه که میایه در رابطه با بعد از سیتیشن این بیبلیوگرافی کپشن است. کپشن هم کاربردش بسیار جالب است. این که شما میخواین در تصویرتان یا بر اشکالتان شماره یا موضوعش اشاره بکنین. مثلا اگر شما در کتابای مکتب یا پانتون دیده باشین در قسمت پایینش نوشته می باشه که یک تصویر اگر باشه با نوشته می باشه که شکل شماره چندم یا تصویر شماره چندم یا تصویر در رابطه با این موضوع است. اون امور برای شما میتونه که کپشن بده. مثلا ما تصویر انتخاب کردیم، بعدش میایم در بخش انزرت کپشن میگه اینمی آیا تصویر است یا جدول است چی است. خب شما میتونین که نامش تغییر بدین. فیگور یک گرفته میگیم که منظره است طبیعت. خب اینجا لیبلش چی است؟ ایکویشن مطابق یک حالتی است که شما فرمولای ریاضیکی رو درج میکنین تو یک گپ، یا فیگور است یا اشکال و تصاویر میشه و یا تیبل جدول است. نه فیگور است، فیگور انتخابش میکنیم. پوزیشنش در کجایش متن نوشش بالا یا پایینش. خب
این حال ما میم در اینجا برش میگیم که اوکی و نمبرنگ هم داره، شماره هم برش میته و نیو لیبل جدید میتونه برش ما ایجاد کنه. یک موضوع دیگه را شما نوشته میکنین، مثلا کابل، بعدش اوکی سکنین عوض موضوعی که در اینجا بود فیگور با متانستیم که نوشته کنیم کابل، یا میشه که اینجا نوشته بکنین تصویر یک منظری از طبیعت کابل میشه نوشته کنیم. بعدش اوکی کنین. در رابطه با این تصویر برای شما میتونه معلومات درج کنه. خب این کاربردش سال خب ما در رابطه با اشکال و تصاویر تونستیم کپشن ایجاد بکنیم. انال این میره میتونه برای شما فهرست بسازیشان. مثلا شما چندین تصویر همو تو کار انجام دادین، من در بخش انزر تیبل آف فیگورز وقتی که کلیک میکنین اونمو تصاویر براتان فهرست میسازه. شماره سفر حتی براتان وارد میکنه. مثلا منظری اول صفحه 1 است، یا تو هر چقدر تصویر دیگه که شما داشته باشین کلش با شماره صفحهش میتونه که درج بکنه. انشالله که شما خودتان عملی کار کرده برین. بسیار ساده است و کاربردش هم فوق العاده است. واقعا بسیار جالب است موضوع. گزینه دیگه که در این بخش میاد به نام آپدیت تیبل است. آپدیت تیبل در اینجا داشتیم، آپدیت تیبل در اینجا داریم، آپدیت تیبل در اینجا داریم. وظیفه زیاد در کلی است که شما اگر احیانا یک تصویر جدید ایجاد کردین یا محتویات جدیدی را شما برش کپشن دادین یا مثل که لیول ما در اینجا ایجاد کرده بودیم، وقتی که آپدیت میکنین اون محتویات جدید هم میتونه که در فهرست شما قرار بگیره. خب گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام کراس رفرنس است. کراس رفرنس وظیفه‌ش است که شما یک کلمه یا یک موضوع مشخصی که قبلا برش کپشن دادین، برش سیتیشن داده باشین، اون رو میتونه که کراس رفرنس در موقعیت مشخصی که ما میخوایم ایجادش کنیم. مثلا ما در اینجا میام کراس رفرنس هم میزنیم. حالا اینجا بر ما سوال میکنه شما چی را میخواین که کراس رفرنس بته براتون. ما میام پایینتر میگیم به نام تصویر یک چیزی ایجاد کرده بودیم اونم را در این موقعیت بر ما ایجادش کنه. ببینین از طریق کراس رفرنس ما تونستیم که اون موضوع مشخص خود در اینجا بیاریم. بار کاربرد از این چیز وقتی که در اینجاش بر شما درج میکنه، مثلا خویره باید در بخش کابل میاردیم، خب برای آمده گپی نیست. الان ما میخوایم که مستقیم هم تصویر از ببینیم. کنترل فشار گرفته بالاش کلیک مستقیم شما را میبره در همون جایی که فیگور داده بودینش. انشالله که یه هم برای شما واضح شده باشه. خب اساس کار بخش اندکسی است که شما کلمات اساسی را مین پیدا میکنین و کلمات اساسی چون کاربرد فوق العاده داره و را برای شما حتی میتونه که شماره صفحهش هم ایجاد بکنه. مثلا من مارک انتری را میزنم، یک وین است. خب متوجه باشین دیگه میگیم یک کلمه دیگه به نام سرچ هست، این هم برای ما مارک بده. بعدش پوینتر میم موضوع بعدی ما را پیدا میکنیم، یک کلمه دیگه به نام پروان است، این هم برای ما مارک بده. خب حالی وقتی که ما مارک ایجاد کردیم در صفحه اخیر میریم در یک بخشش کلیک میکنیم، یک موقعیت اینجا قرار میگیریم. خب باش که ما اینی گزینه کار غیر فعال کنم واضح تر برای ما معلوم شه. سعی کنیم من کرسر در داکومنت ما در اخیرش آوردم. بعدش میریم در بخش رفرنس انزرت اندکس است. این میتونه کنم کلمات مشخصه بر ما ایجادش بکنه و برش امو صفحهش هم نمایش بده. کلمات را درج کرده بودیم، مثلا پروان صفحه 2 است، سرچ صفحه اول است، وین صفحه اول است. این کلمات اساسی را تانست که بر ما ایجادش بکنه. مثلا یگان اصطلاحات مشخصی است که باید در مورد از یا بحث شود یا در مورد از یا جزئیات داده شود. از این داکومنت شما انتخاب میکنین، بعدش میین را حتی با صفحاتش وارد میکنین. و اینجا آپدیتی که وجود داره ممکن است که چندین کلمه دیگر را شما انتخاب کرده باشین و مارک انتری کرده باشین. بعدش میتونین که من حیث فهرست در اینجا درجش کنین و آپدیتش بکنین. گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام مارک ستیشن است. خب اساس کار از این است که شما باز هم در رابطه با کلمات مورد نظرتان میخواین که وارا مارک بکنین و نشانیش بکنین. بعدش وارا صفحاتش که در کدام صفحه و نمو کلمه نوشته است برای شما بتانه که پیدایش بکنه. مثلا ما قبلا این کار انجام دادیم. خب من مثلا میام پاورفول انتخاب میکنم، پاورفول،
وقتی که پاورفول انتخاب کنیم میم در بخش مارک سیتیشن مارک برش میتیم. این در رابطه به چی است؟ آیا کدام مورد خاص است یا وضعیت است؟ در رابطه به وضعیت کدام پس یا که یکی از مسئولین است، مثلا نام باشه، یا میگم نه بعضی از موارد هستی مارک میگیم برش. بالاتر میریم موضوع دیگه را هم انتخاب میکنیم، مثلا این اسلام آباد یک مسئول انتخابش میکنیم در نظر میگیریم. حالا میم در این بخش عوض کیس میگیریم other authorities، بعدش میگیم مارک. خب این کار که ما انجام دادیم، حالا میم در یک موقعیت مشخص قرار میگیریم. مثلا ما در اینجا میخوایم فهرست ما درد شوه. reference insert table of authorities را انتخاب میکنیم، بعدش برش میگیم که اوکی. اونواره هم بعضی از مواردی که بود هم کسایی که مسئولین بودن کلش تانست برای ما فهرست جور بکنه که یا در کدام صفحه قرار دارن و حتی عناوینش نگرفت که اینیا بعضی از موارد خاص است، اینیا مسئولین است، کلش تانست که برای ما درج بکنه. وقتی که شما بخواین برین در موقعیت از اینجا مثل که ما بالای تیبل آف کانتنسی کار انجام میدادیم، ولی در اینجا ما او کار انجام دادن نمیتونیم که ما کنترل فشار بگیریم و بالای از کلیک کنیم و بریم مستقیما. خب اما من حیث یک ارتباط یا رفرنس میتونه که برای شما درج کنه و موضوع شما بتونین که در موردش اگر معلومات نیاز داشته باشین زود که بتونین آدرسش پیدا کنین و ببینینش. و گزینه آخری که در اینجا وجود داره آپدیت است. اگر احیانا بعضی از کلمات کلیدی دیگه را شما هم براشان مارک سیتیشن میتین، باز میتونه که اونمو را آپدیت بکنه در اینجا درجش کنه. این بود مکمل تب یا منیوی رفرنس که ما امروز کارش کردیم. انشاءالله منتظر ویدیوی بعدی باشین که در بخش میلینگ است که این بخش هم کاربرد بسیار فوق العاده داره. آن شما میتونین که از این طریق پیامایی را تهیه بکنین، تنظیم بکنین یا مکمل کارش بالای ایمیل گپاست که بسیار کاربرد داره. میشه که بس شما را تعقیب بکنین تا که بتانین یک چیزی را از او هم بیاموزین. خب وقت خوش، بخیر باشین.